نهجك مشيت بدربك مطيت براحت ورفتم نوري حبيبي هم بارتو در ذهن زمینم بیدی از نور تو راهم را روشن کردم آفتاب من حبیب من ای مصطفی به تو ابتدا کردم بر مسیر تو رفتم و از تو آب حیات جستم یار من و نور من ای مصطفی به تو ابتدا کردم و بر مسیر تو رفتم فقر و تنگ دستی یکی از آزمایش و ابتلاهات خدای مهربان هست که برای بنده خود عطا می کنه. چرا؟ چون فقرا جایگاه بالایی دارن. فقیری که قناعت داشته باشه و از اوامر خدا اطاعت و پیروی بکنه، نظر به حدیث پیامبر علیه السلام هم هست، 500 سال نسبت به 60 سال وارد بهشت می شود. پس این امتیازها رو می تونه برای فقیر، برای کسی که در زندگی خود قناعت داره نصیب آن بشه. اگر نگاه بکنیم، قناعت پیامبر در خور ستایش هست، قناعت صحابه و تابعین در خور ستایش هست. در همین باب روزی حضرت عمر رضی الله عنه به نماز جمعه دیرتر آمدند، از او جویاق شدند و پرسان کردند که چرا دیرتر آمدید ای عمر. عمر رضی الله عنه گفت که چون یک دست لباس برای پوشیدن دارم و چون این لباس را شستم تا اینکه خشک شد به نماز آمدم کمی دیرتر شد. ببینیم قناعت عمر را ببینیم که با یک دست لباس هیچ وقت نگفت این هم شد زندگی. همین قناعت و بزرگی بود که امروز نام عمر، نام صحابه در تاریخ جاویدان هست. پس هر کدامی از ما میتونیم که در قسمت قناعت زندگی پیامبر و صحابه رو مد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند همانا رستگار شد کسی که اسلام آورد و رزق کامل به او داده شده و خداوند او را به آنچه که به وی داده قانع ساخته است. آما جان خوبی؟ بخیری؟ تیار هستی انشالله؟ خیرتی؟ ماما جان بارای انتقال میدم اینا را از امینجی میبرم شهر نو انتقال میدین؟ چند میگیری؟ بودن خود شما صحبت بکنم اینجی که چند میگیری از اینجی؟ بارای از امی دوکان کشیه میبرم اونجی؟ هرچی که انصاف کنی خودت دادی خب انصاف خب بسیار گپ خوبی گفتی خب خودت بگو چند ما خبر ندارم چند میگیری من خبر ندارم که چی قبار است چی قرار است دیگه تقریبا چند بسته کاشیه اینا رو انتقال میدیم شهر نو چند میگیری هر چی که داره خودت انصاف کنی انصاف خب شما یک چیز بگیم باز ما میفهمم حالا من چه بگفتم نمیدونم من راه را بلدی که چی قرار است من نمیدونم چی نه همین مسیر میبینی اونم چوک گل ها اینا که هست همونجی میبریم آتی که انتاف کرد سی افغانی خوبه؟ خوبه خوبه؟ خوبه بسیار عالی ماما جان بارا رو با شما انتقال میدیم خوب؟ اما من صحبتی هم خود شما داشته باشم میخوایم پرسان بکنم که انمی قناعت چقدر کار بسیار خوبیه؟ قناعت بسیار خوبه کسی که با انصاف باشه انصاف داشته باشه ما که هستیم که همینجا که میگردیم یک نفر بگیر میکنه میگه ما این بار بار که ما میبریم یکی دیگه میایه میگه که این اشناسه بعد ما میمانیم که در روز 20 روپه 30 روپه ما کار نمیتونیم که کار نمیتونیم همون رقم را میاریم میاییم دیگه هیچ بمانی خدا دیگه اونجا چی دینیه دیگه بسیار عالی از این که واقعا تنگ دستی هست وضع اقتصادی بسیار مشکل است خصوصا برای همه ما و شما و خصوصا شما رو میبینیم که واقعا با وضعیت اقتصادی دست پنجه نرم میکنین چقدر صبر و حوصله مندی رو به خرج میدین که و از این حالتی که خدای مهربان شاید یک امتحان باشه شما
به اصطلاح عصبانی نمیشیم از فقر و تنگدستی که داریم. نه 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 نه، ما هیچ کاری نداریم. هر کار به خدا تعلق داره. ما به هیچ که دیگ نمیشیم، ناراحت نمیشیم که این بار چرا ما را نگذاشته که ما این بار ببریم. این بار از ما بودیم مردکه قطعی ما گپ داده بوده که ما دوی هیچ مشکل نداریم. بعضی وقتا شده از این حالت فقر عصبانی شده باشین که ایش چی وضع زندگی هست یا چی خواست چی رقم هست؟ باید به خدا التجا کنیم، ما دیگه چی دیگه بگفته نمیتونیم، باید صبر کنیم. از پیامبر علیه السلام معلوماتی داری در ذهن خود؟ چه چیز بیاد شما میاد حضرت محمد صلی الله علیه وسلم؟ حضرت محمد از تمام حساب های کتاب هایی که میشد اگر صبر میکرده کرد، باید صبر میکرده کرد که باید از هیچ هر چیز که مردم حرف میزده کرد اون صبر میکرده، هر قناعت داشته کرد، بسیار حرف نمیزد. بسیار عالی، بسیار موضوع خوب رو اشاره کردین. از این که میدانین که حضرت محمد صلی الله علیه وسلم در قسمت فقرا چه مژده‌ای داده بر اینا؟ همیشه که بوده که با مشکلی اونا کمک میشده که فقط اصولی اونا سیل میکده که چی مشکل داره چی نداره چی حساب کتابی داره، اونا به وانی ها میتونید که تا جایی را رسیدگی کنید. بسیار عالی، چون خود شما هم معلومات دارین که پیامبر علیه السلام حتی فرمودند که من به فقر خود افتخار میکنم و یک موضوع دیگه هم که مژده‌ای رو برای فقرا داد این بود که فقرا نسبت به کسایی که ثروتمند هستند 500 سال جلوتر به بهشت وارد می شوند، در صورتی که عمو فقیر ما صبر داشته باشه، حوصله مندی داشته باشه و اوامر خدا رو به جا بیاره، یقینا یک امتیازی برای از او داده شده برای فقیر. خب اگر خود شما با پیامبر علیه السلام روبرو می شدید چه حرف شما داشتید با پیامبر؟ فقط جان خود فدا میکرد، جان خود فدا میکرده بدیم که ما به همین مشکلات اینقدر بر نمیخوردیم، راحت با کده همه قدمون زندگانی میکردیم تا زمانی که او بود نبوده که جان خود فدا میکردیم، دیگه کاری نداشتیم. بسیار عالی. چقدر دوست دارین، خوش دارین که پیامبر علیه السلام ببینیم؟ هر که راست دم خوش، من دم خودم زیاد دوست دارم که ببینم، اما نمیشه که ببینم، ذات خدا نمیشه که ببینم. تشکر پدر جان، زنده باشین، سلامت باشین، همیشه سربلند و موفق باشین. خب انشالله که ما هم یک کتابی رو تقدیم شما میکنیم، انشالله که 24 ساعت با پیامبر علیه السلام هست و کسایی که خود شما هم سواد داشتین انشالله این کتاب مطالعه میکنین، کسایی که بودن میدین کنن مطالعه کنن، انشالله که همیشه موفق باشین پدر جان. سلامت باشین، یک باشین، خدا نگهدار شما، سلامت. بارای امام جان تا شهر نو میبرم. ها امی طرف ساسین که بخواد شوال سایین چند میبریم چند میگیریم؟ ها امی ده چند بسی وسایل های تا کارتون های ده چند کارتون های یعنی هیچ کار نکردی نه؟ خب چند میبریم نه؟ ما چی میدیم برای هرچی ما بدیم. سی افغانی خوب است؟ سی افغانی خوب است؟ سی افغانی خوب است؟ خب خوبه پدر جان، میبریم اونا خودش ما یک جا انتقال میدیم همون جلوتر. خب اما قبل از او که بریم بارار بار کنیم یک صحبتی هم خودش ما دارم، میخواییم راجع به امی که قناعت چقدر کار خوبیه؟ قناعت هرچی که خدا روزی آدم را حواله کنه، هر روزی خودم چیزی بیشتر نمیتونه بخوره، تا دانه ماشون ما که چرخ میزنیم میبری بر یا 100 روپیه یا 150 روپیه، همون هم بازم شکر میکنیم. بسیار عالی، شکر میکنیم و در مقابل انمی که واقعا فقر تغییر میده. چقدر صبر و حوصله مندی داریم و بعضی وقتا شده که بگیم که انمی فقر و تنگ دستی به نوعی شما را عصبانی کرده باشه؟ داره هیچ وقت معصبانی نمیشه، او داده خدایه، کم هم بده خدا میده، بیشتر هم بده خدا میده، دست ما هیچی نمیاد. پدر جان از پیامبر علیه السلام چیزی بیاد شما هست که همی اکنون بگیم برای ما؟ داره او پیامبر صلی الله علیه وسلم را یاد ما هست که اگر داده او خدا باشه که دست و پا و سالم و همه رو میده، کار خدای دگر هر امری کور بکنه و دربار خدا حاضر میشه. پیامبر علیه السلام هم گفته که مژده‌ای که برای فقرا داده، گفته که فقرا 500 سال جلوتر از پولدارها و ثروتمندان وارد بهشت میشوند. این مژده پیامبر هست و حدیث هم هست و انشالله که شامل حال همه ما و شما که واقعا از ناحیه فقر رنج میبریم بشه و در صورتی که شرایط آورده که ما بتوانیم که اوامر خدا رو به جا بیاوریم.
خب چقدر دوست داریم پدر جان که پیامبر علیه السلام ببینیم؟ خیلی خیلی بسیار دوست دارم که یک دقیقه ببینم، بوس کنم بپرم هم دست پای اینا. اگر همون یک دقیقه که گفتیم اگر همین زمینه مساعد بشه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم ببینیم، چه حرف به پیغمبر میگیم؟ دیگه من نمیتونم چیزی بگم، نمیتونم اون برای اینا بگم، هرچی که خداوند بخواه همون خود اجرا میکنه برای اینا، برای حسین، برای بنده خود. تشکر پدر جان. چه گفتنی داریم برای کسایی که فقیر هستند که اونا چقدر باید قناعت داشته باشن و صبر کنن؟ همینقدر داد خدا باشه که برای اینا برسه، صبر و تحمل برای اینا بده، داد خدا باشه برای اینا بده دیگه، با هم صبر و معامل داد خدا. بسیار عالی. تشکر پدر جان، زنده باشین. ما هم یک کتابی رو تقدیم شما میکنیم، تفسیر قرآن عظیم الشان هست. انشاءالله که خداوند همیشه برای شما روزی حلال بده و از حالت فقر و تنگ دستی همه ما و شما رو نجات. خیلی بدا خدا سلامت باشین پدر جان، زنده باشین. تشکر. سی و سالی باشه تمام مسلمان ها. الهی آمین. زنده باشین. تشکر از شما. علیکم ما جان، خوب هستین؟ خیر هستین؟ کمی بارای انتقال میدم. میبریم کجاست؟ اون جلوتره. خب از اونجا میبرم به نمیدونم شهر نو. کیاسه؟ چند کارتون های کم وسایل داخل داره بار داره. کارتون هست؟ پنج شیشتا هست. شیشتا؟ خوری از کجا هست شما بگیرید بیز آده از تو میخورم. چند میگیرین شما؟ صد روپیه. نه خب صد روپیه خود زیاد دینیه. اگه میداری پولم ندارم. اگر ندارم پولم ندارم، یعنی میبریم بدون پول. آه نگه زنده باشی، زنده باشی. بریم. صد روپی گفته نه؟ صد روپی خوب خوبه، ولی خب 50 افغانی میدم برای شما دیگه. خب دیگه 50 افغانی. شما برای کار کردن اومدین دیگه نه؟ که کار کنیم دیگه. برای کاریم دیگه. وضعیت چگونه تیر میشه؟ روزگار چگونه؟ خدا بده. خب من قبل از اینکه بارا رو ببرم یک صحبت هم خود شما میکنیم، بارا رو هم میبریم امیت قدم زده. نه خود شما قدم زده امیت بریم آهسته تر. خب از وضعیت گفتیم، وضعیت چگونه به زندگی؟ خب خدا میده. خدا میده. آفرین. همین که واقعا صبر و حوصله مندی الله میده. الله میگه تو حرکت ما برکت. بسیار عالی، بسیار عالی. خب یک چیزی هست که راجع به همین که فقر و تنگ دستی هست، چقدر باید ما قناعت داشته باشیم، صبر داشته باشیم؟ دیگه آدم ممنون خوش که بگه قناعت داشته باشه. ممنون خوش باید قناعتی باشه. بله بله. این قناعت خیلی خوبه. خب یک چیز هست پدر جان، پیامبر علیه السلام چه چیزی در ذهن شما از پیامبر هم یکون هست بیاد داریم از پیامبر؟ بله ما کویت های دیگه چیز کوید جان فدایم دیگه. خب چقدر دوست دارین که پیامبر ببینیم؟ خیلی دوست داریم، آرزو داریم ببینیم. یکی از آرزوهای شما هست که پیامبر هست. خب اگر پیامبر علیه السلام ببینیم چه حرفی به پیامبر میگیم؟ درد دل شما به پیامبر چیه اگر همین زمینه مساعد شد گروه ببینیم؟ دیگه ببینیم که رفرشونه میکنیم، دیگه مراد ما خدا بده، پیامبران مراد ما بده، خدا بده. چه آرزوی داری پدر جان؟ بزرگترین آرزوی تو چیه؟ آرزوی دیگه همیت خدا سلامتی بده، بلا دور کن، بلا دور، مرزی گم کنه. خب چقدر به زندگی قناعت داری؟ چی ممنون خوش کم و قناعت داری، روزی خدا میده دیگه، الله میده دیگه روزی. بسیار عالی. خب تشکر از شما پدر جان، انشاءالله که همیشه موفق باشی و یک کتابی هم ما به شما میدیم که انشاءالله باز شما اگر زمین مساعد بشه بتوانیم مطالعه کنیم کسایی که در اونجا هستن انشاءالله و همیشه موفق. از مونجی هست میبریم کمی جلوتر. چند میگیرین؟ هر چی بدیم من منظور کار ما گوشی. خب هر چی خود درست باز چند میگیرین باز؟ من نه قناعت دارین هر چی ما بدین. سی افغانی بدیم خوبه. هر چی که بدین ندیم میبریم بار تو. بسیار عالی. آفرین به جوانمردی شما که همین کار. خدا میده زنده کس حواله میکنه بده شما قناعت دارین. بسیار عالی. خب خیر قبل از اینکه بریم وسایل رو بریم صحبتی هم ما با شما میکنیم. خوبه. امی که من گفتم که چند میگیرین گفتین هر چی دادیم خدا هست. این بسیار مهمه.
چقدر ما باید قناعت داشته باشیم؟ هر چی که شما قناعت داشته ما قبول داره. خب بمی فقر و تنگ دستی که هسته قناعت چقدر کار خوبیه؟ ما خود قناعت هر چی که خدا بده به توفیق خونده بده خدا نصیب کرده باشه میبینیم دیگه. ما که غریب کاره. به نظر شما پیامبر علیه الصلاه و السلام راجع به این که به فقرا مژده دادن میفهمید چه مژده به فقرا دادن؟ ما خود سواد نداریم. بله ها گفتم هر چی که باید با قناعت کنه با قناعت صبر کنه صبر کننده باشه. هر دل که باشه خدا پردیش میکنه. بسیار عالی. همین صبر و قناعت بسیار خوبه و پیامبر علیه الصلاه و السلام هم گفته که مژده ای که به فقرا داده گفته فقیری که او صبر داشته باشه قناعت داشته باشه و اوامر خدا رو انجام بده 500 سال جلوتر از یک شخص ثروتمند وارد بهشت میشه. این یک امتیاز مژده بسیار خوبیه و آفرین به شما که لقمه نان حلال رو به زور بازو به دست میاریم و قناعت داریم به او چیزی که از جانب خدا هست. این در خور ستایش هست. میخوایم به غیر از اینکه صاحب این نفس کو ظالم هست ما خواهیم مار که هر روز به سر ما آورده خواهیم این نفس ظالم آورده. اگر ما ایر بکشیم و قناعت کنیم خدا ما صبر میده رازق رخص خدا هست. یا کمتر یا بیشتر یا پلونه یا شروعانه یا نان خوش پرده آدم میشه. بنامی وضعیت زندگی چقدر راضی هستیم شما؟ هر چی خدا نصیب کرده باشه هر چی که شما بده ما قبول داریم. پدر جان از پیامبر علیه السلام چیزی بیاد شما هست؟ بله ها بسیار هست. هر چیزی هست پیغمبر خدا گفته باید به صبر قناعت کنیم عبادت خدا رو بکنیم هر جایی که میریم خدا رو یاد کنیم با همین دائم به مشکل اعلی خود. بسیار عالی. چقدر دوست دارین که پیامبر علیه السلام ببینیم یک بار؟ خدا علم الغیب نصیب ما کنه. اگه نصیب ما کنه خیلی دوست داریم به خدا دیدن کنیم میبینیم. ولی ما ایتا نمیفهمیم سا اولی نمیشیم که بایم پیغمبر خدا. و اگر ببینیم پیامبر و بفهمیم که این پیامبر علیه السلام هست به پیامبر چی میگیم؟ حرف شما به پیامبر چی همون لحظه؟ همه لحظه میگیم ما خدا پیدا کرده از خاک بندگی هدل که شما میخواییم و اداره عقل شما با شما امور قبول میکنیم. چه کاری بر پیامبر همون لحظه انجام میدیم؟ هر چی که خدا نصیب کرده بود دیگه عبادت خدا رو میکنیم و هر چی که بگه ما گپ قبول میکنیم تصدیق میکنیم. خب تشکر پدر جان از این که واقعا تلاش میکنی لقمه نان حلال رو به دست بیاری و تشکر از خودت. من حالا 70 سال عمر من انا به می گوری و به می چیز 7 نفر 6 نفر نون خورو به می خدا می چالونه یا کمتر یا بیشتر یا خشک یا تر مو پردیم میشه ان شاء الله جمله کسایی باشی که نمو مژده پیامبر علیه السلام در حق شما و همه ما بشه ان شاء الله. تندیس هم تقدیم شما میکنیم ان شاء الله از طرف برنامه تسنیم تلویزیون اصلاح هست ان شاء الله که از حالت فقر بیرون بیاییم و یک زندگی خوب و آرام داشته باشیم. خدا بخونه نصیب ما و التماس دعا داریم ان شاء الله برای ما هم دعا بکنیم برای همه مسلمان. بله هر چی کلمه گوی محمد هست ما دعاگوی هست. چقدر؟ 4-5 کارتون هست. چیز مراد بخوریم ما چیز نمیدیم. خب چند میبره؟ یک کمی از اونجا میاریم اینجا او یک کار باز بعدن میبریم. از این جلوتر کم میاریم کمی جلوتر اینجا سر این 4 را بعدی. چند کارتون میشه؟ جمعی 4 کارتون میشه. چند میگیری؟ هر چی بلدی بلدی دیگه یک چیز مراد بخوری خوب هر چی که دادیم ها. خب همینجا نگاه داریم شما همین همین سایه نگاه داریم همینجا که خود شما بیتایی بکنیم. خب اولا که صحبت خود شما بکنیم. خب میخواییم که اولا کمی که شما قناعت داشتین واقعا هر چی ما گفتم شما گفتین هر چی دادیم خدا واسه همین که وضعیت زندگی رو بگیم چیگونه فعلا؟ وضعیت زندگی بالکلی به آخر رسیده به آخر وضعیت خوب نیه. خب شما در مقابل این وضعیت چیکار میکنین؟ هیچ چیز دیگه چی بواس ما میشه هر کارای خدا همه کارای خدا مربوطه دیگه. خب چقدر باید ما صبر و حوصله و قناعت داشته باشیم؟ هر چی صبر و حوصله داشته باشیم بهتره دیگه. صبر و حوصله کار خوبیه. خب ما صبر و حوصله کرده پیدا برده. بسیار عالی. خانمی قناعت داشتن میتونه کار بسیار خوبی باشه در زندگی و وضعیت اقتصادی هم شما گفت. پنجی باشه والا قناعت کسی بکنه والا یک لک پی تو ما بدی قناعت نداشته باشی و بسیار عالی. قناعت بسیار کار خوبیه و پیامبر علیه الصلاه و السلام هم روی موضوع تاکید کرده. خب از پیامبر علیه الصلاه و السلام یک چیزی بیاد داریم از خود پیامبر علیه الصلاه و السلام که همین اکنون بگیم چه چیزی از پیامبر بیاد شما هست؟ پیامبر علیه الصلاه و السلام خیلی چیزا هست که پیامبر علیه الصلاه و السلام خیلی چیزا صبر کرده. یک اسم پیغمبر علیه الصلاه و السلام صابر است.
که صبر کرده برای هر مشکلات، برای هر پرخون شده صبر کرده، گشنه شده صبر کرده. باید ما و شما هم صبر کنیم، صبر داشته باشیم، انا دعا کنیم، انا این مشکلات ها خدا آورده، خدا از پیش ما دور کنه. انشاءالله انشاءالله. پدر جان چقدر دوست داریم پیغمبر علیه السلام رو ببینیم؟ هر چی بخواید دوست دارم. اگر اونا رو ببینیم چه کار میکنیم، چه حسی داریم؟ یه حسی داریم که خوب حسی میکنیم که ما شکر مسلمانیم. چه حرفی با پیامبر باز همون لحظه به اونا بیان میکنیم و میگوییم؟ او دیگه نمیپنم، او خورد نمیزنیم چیز کنیم. خب تشکر از شما پدر جان، از اینکه واقعا صبر و حوصله مندی داشتین و در مقابل اینکه مشکلات هست و شما گفتین که باید آدم قناعت داشته باشه، قناعت کار خوبیه. ما هم سپاسگزاری میکنیم از طرف برنامه تسنیم تلویزیون اصلاح، یک تفسیر تقدیم شما میکنین. انشاءالله که همیشه موفق. بر را مشاهده کردید، واقعا در خلاصه دایه هست عنوان پیرو رسول علیه السلام. برادرانی بودند که به او چیزی که واقعا داشتند قناعت داشتند و او را از جانب خدا می دانستند و این بزرگترین نعمتی است که خدا برای هر انسان داده، همین قناعت و تمعی در زندگی نداشتند. برمی گردیم به زندگی پیامبر علیه السلام و می بینیم که حتی کوه احد را می خواست طلا بکنه خداوند برایش، اما نخواست. چرا؟ چون قناعت پیامبر این اجازه را برایش نداد. چون پیامبر همیشه به اون چیزی که داشتن قناعت داشتن و این دنیا را متاع کوچکی دانستن. انشاءالله هر کدامی از ما تلاش بکنیم به اون چیزی که خدا برای ما داده، در هر حالی که هستیم قناعت داشته باشیم و شک نکنیم که همین قناعت آرامش کلی رو در زندگی ما به وجود می آوره. اگر قناعت نداشتیم دنیا را هم برای ما بدهند، ما حریص‌تر میشیم و آرامش نخواهیم داشت. بخش اخیر برنامه معرفی کتاب هست. با این بخش من از حضور شما مرخص میشم. همین شما را به خداوند یکتا و بی همتا میسپارم. التماس دعا دارم از مختار تک تک شما خوبان. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار. عمر رضی الله عنه شخصی فرزانه، بردبار، بزرگوار و توانا بود که استدلال‌های قوی و محکمی داشت. بنابراین قریشیان برای رفع اختلافات یا بیان مفاخر قبیله‌ای یا دفاع از آن، عمر رضی الله عنه را به عنوان نماینده نزد سایر قبایل می‌فرستادند. ابن جوزی می گوید در دوران جاهلیت وظیفه سفارت را به عهده عمر ابن خطاب سپرده بودند. پس هرگاه میان قریش و سایر قبیله ها جنگی رخ می داد، او را به عنوان سفیر می فرستادند تا به نیابت از آنها سخن براند، و اگر دفع کننده آنها را بیزار می کرد و یا به وسیله مفاخری بر آنها افتخار می کردند، عمر را به عنوان دفع کننده و افتخار خود نمایان می کردند. و عمر رضی الله عنه نیز به خوبی از عهده این مسئولیت بر می آمد و از منافع و مفاخر قریش دفاع می کرد. عمر رضی الله عنه یکی از کسانی است که در جامعه بی سواد مکه به درس و کتابت روی آورد و این بیانگر علاقه وی به علم و سواد از همان دوران کودکیش می باشد. عمر رضی الله عنه برای اینکه نام خود را در ردیف کمیاب ترین اشخاص ثبت نماید، به تلاش و تکاپوی زیادی می پرداخت. بعدها در عصر رسالت
به خاطر برخورداری از این امتیاز به جایگاه ویژه‌ای در میان مسلمان‌ها دست یافت. او خواندن و نوشتن ابتدایی را از حرب ابن امیه پدر ابو سفیان فرا گرفت. بنابراین او از فرهیختگان قوم خود به شمار می رفت. البته ما در این تردیدی نداریم که عامل قوی و اصلی در شکل گیری شخصیت عمر رضی الله عنه و شکوفا شدن استعدادها و تزکیه وجودش همان همراهی با رسول خدا صلی الله علیه و سلم و شاگردی در مدرسه نبوت بوده است. عمر ابن خطاب رضی الله عنه عمرا و کارگزاران دولت را به شفقت و عطوفت بر زیر دستانشان توصیه می کرد و بارها به فرماندهان جهادی می گفت بر اینها سخت نگیرید و آنان را وارد مکانهایی نکنید که گمان نابودیشان می رود. چنان که باری مردی از بنی اسلم را امیر ناحیه‌ای تعیین کرد. وقتی آن مرد به مجلس عمر رضی الله عنه آمد، متوجه شد که عمر فرزندان خود را به آغوش می گیرد و می بوسد. مرد با تعجب پرسید: ای امیر المؤمنین، شما با بچه هایت این گونه برخورد می کنید؟ به خدا سوگند من تا کنون هیچ کدام از بچه هایم را نبوسیدم. عمر رضی الله عنه گفت: اگر واقعا چنین است، پس تو با رعیت سنگدلتر از اینها خواهی بود. برو، تو به درد این کار نمی خوری.